سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد حقیقتی که در پشت غذاهای سرخ کردنی نهفته و اینکه چه روش‌هایی باعث میشه که کمترین خطر رو برای بدن داشته باشه، مطالب مهم علمی تحقیقی رو برای شما مطرح خواهیم کرد. غذای سرخ شده یک غذای اصلی در بسیاری از آشپزخانه‌هاست. در حالی که ما اغلب غذای سرخ شده رو ناسالم میدونیم، اما چیزی که برای سرخ کردن انتخاب میکنیم و روش سرخ کردن بر ارزش غذایی اون تاثیر داره. یک متخصص تغذیه در کالج پزشکی بیلور توضیح میده که چگونه میتوان غذای سرخ شده رو به طرز مغذی تهیه کرد و در حد اعتدال مصرف کرد. دکتر لوئیس که متخصص تغذیه و استادیار پزشکی خانواده است، در این مورد میگه روش سرخ کردن مهمه، اما غذایی که سرخ میکنید نیز مهمی باشه. وقتی غذاهای پرکالری رو سرخ میکنید، مواد مغذی اون میتونه بر سلامتی تاثیر بذاره. هنگام سرخ کردن غذاهای مغذی مانند میوه‌ها، سبزیجات، غلات و ماهی‌ها، روغنی رو انتخاب کنید که دارای چربی‌های تک غیر اشباع مثل روغن نارگیل، آووکادو و کنجد میباشه. و اگه قصد دارید غذا رو به صورت خمیر بپوشانید، از پوششی استفاده کنید که مانع جذب روغن غذا بشه، مخصوصا هنگام سرخ کردن در مایتابه. آرد همه منظوره باعث جذب بیشتر روغن میشه، بنابراین سعی کنید از آردهای بدون گلوتن مانند آرد ذرت یا آرد برنج برای جلوگیری از جذب روغن استفاده کنید. افزودن جوش شیرین به مواد خمیر باعث میشه که غذا به اندازه کافی روغن جذب نکنه. همچنین پیشنهاد میشه که بعد از سرخ کردن مقداری از روغنهای اون رو گرفته یا پاک کنید. حال به روش‌های سرخ کردن میپردازیم. اولین روش سرخ کردن عمیقه که مواد غذایی در روغن قوطه‌ور میشه و این نوع سرخ کردن با حرارت بالا انجام میشه که نیازمند به روغن مناسب میباشه تا هم تحمل این حرارت رو داشته باشه و هم بتونه ماده غذایی رو به خوبی سرخ کنه. سرخ کردن عمیق نیاز به پخت و پز در دمای بالا حدود 350 تا 400 درجه فارنهایت با روغنهایی رو داره که میتونه نقاط دود بالایی رو برای ایجاد پوسته تحمل کنه. بنابراین روغنها جذب نمیشن. روغنهای سالم برای قلب، مخصوصا برای سرخ کردن عمیق، شامل روغن بادام زمینی، روغن آفتابگردان یا روغن گلرنگه. هنگامی که غذا در معرض دمای بالا قرار میگیره، منجر به تولید مواد سمی به نام گلیکوزیشن میشه. ترکیبی التهابی است که در صورت قرار گرفتن طولانی مدت در معرض مواد سمی به قلب آسیب میرسونه. روغنهای جذب شده به غذا محتوی کالری محصول رو از روغنهای استفاده میکنید که برای روش سرخ کردنی مناسب نیستند. مواد ترکیبات التهابی میتونه در دراز مدت بر سلامت عروق تاثیر بذاره و خطر بیماری رو بیشتر کنه. اگه به درستی غذاها رو سرخ کنید و به درجه حرارت و خمیر دقت کنید، میتونید از غذای سرخ شده در حد اعتدال لذت ببرید. روش دوم سرخ کردن مایتابیه، روشی که دمای پایینتری داره و چربی‌های تک غیر اشباع مانند روغن زیتون، روغن کانولا یا روغن آووکادو استفاده میشه. در واقع این روش یک جایگزین سالمتره و در دمای پایینتری انجام میشه. سرخ کردن مایتابه همچنین احتمال تولید ترکیبات التهابی رو هم کاهش میده. همچنین استفاده ترکیبی یعنی روش سرخ کردن مایتابه و قرار دادن در فر هم توصیه میشه، بدین صورت که مقدار کمی روغن زیتون رو برای سرخ کردن مدت کوتاه کنید و سپس غذا رو به فر منتقل کنید تا کاملا پخته شود. اما سرخ کردن با هوای داغ سالمترین شکل سرخ کردنیه که از روغن کم استفاده میشه. همینطور در مقایسه با سرخ کردن عمیق، سرخ کردن با هوای داغ جایگزین سالمتریه، زیرا هوای گرم در اطراف غذا میچرخه و لایری رو ایجاد میکنه که بر ارزش غذایی تاثیر نمیذاره. در سالهای اخیر سرخ کردن با هوای داغ به عنوان یک فرایند جایگزین برای روش سرخ کردن عمیق به دلیل کیفیت تغذیه‌ای بهتر با جذب کم روغن، همینطور تخریب کمتر چربی و کاهش اکسیداسیون معرفی شده. ساختار یک سرخ‌کن هوای داغ شامل فن، گرم کننده با سیستم مقاومت الکتریکی و تولید هوای داغ و محل قرار گرفتن محصول می باشه.
در این روش برای پخت غذا از گردش سریع هوای داغ استفاده میشه. در این روش روغن قبل یا در طی فرایند با پوشش اندک روی سطح مواد غذایی تشکیل میشه که باعث میشه طعم، بافت و ظاهر این مواد غذایی سرخ شده به نظر برسه. تحت شرایط سرخ کردن با هوای داغ مواد غذایی تا 80% روغن کمتری در مقایسه با سرخ کردن‌های سنتی داشته باشه. بسیار واضحه که غذاهای سرخ کردنی نسبت به دیگر غذاها از مزه بهتری برخوردارند. غذاهای سرخ کردنی بسیار لذیذ و همچنین باعث میشه که برای بسیاری از افراد جذابیت بالایی داشته باشه. سرخ کردن عمیق مزه غذا رو دوچندان میکنه و باعث میشه که غذای طبخ شده مورد رضایت مصرف کننده قرار بگیره. همینطور ترد شدن غذا و چرب بودن دو عامل خوشمزه شدن غذاهای طبخ شده به روش‌های سرخ عمیقه. این دو عامل باعث جذابیت غذاهای سرخ شده با این روش هستند. اما نباید در این حال که غذاهای طبخ شده به روش سرخ کردن عمیق بسیار ترد و چرب و مزه بسیار جذابی داره، همین چربی زیاد دشمن درجه یک قلب و سلامت انسان هم می باشه. بسیاری از بیماران در حال حاضر از چربی و مشکلات قلبی رنج میبرند که یکی از عوامل آن غذاهای سرخ کردنی است. طبیعتاً چنین مشکلاتی باعث میشه که در مصرف این نوع غذاها محدودیت ایجاد کنید. برای سرخ کردن عمیق نیاز به روغن زیادی داریم که نقطه دود بالایی داشته باشه تا در حرارت بالای سرخ کردن مشکلی برای غذا ایجاد نکنه. روغن‌های تولید شده از گیاهان مختلف نقطه دود متفاوتی دارند. روغنی که نقطه دود بالاتری داشته باشه بهترین گزینه برای سرخ کردن عمیقه که عبارتند از روغن آفتابگردان. روغن آفتابگردان که از گل آفتابگردان گرفته میشه دارای نقطه دود 252 درجه سانتیگراده که در میان روغن‌های مایع موجود در بازار بالاترین نقطه دود رو داره. بنابراین اولین انتخاب شما برای سرخ کردن عمیق روغن آفتابگردانه. البته این در صورتی است که این روغن واقعاً اصل باشه و از گل آفتابگردان گرفته شده باشه. روغن‌های زیادی در بازار وجود داره که با قیمتی ارزان به فروش میرسن و تنها نام آفتابگردان رو به دنبال خود دارند، در حالی که اصلاً از تخم آفتابگردان گرفته نشدند. دومین روغن کنجده. روغن کنجد از دانه‌های کنجد گرفته میشه و یک روغن بسیار عالی و طبیعیه که نقطه دود اون 232 درجه است و یک گزینه مناسب و سالم برای مصرفه. این روغن از جمله سالم‌ترین روغن‌های گیاهی است که میتوان از اون برای سرخ کردن و پخت و پز غذا هم استفاده کرد. روغن بعدی روغن کانولاست. روغن کانولا با نقطه دود 220 درجه گزینه دیگری است. اگرچه روغن کانولا نقطه دود چندان بالایی نداره. کانولا از نوع گیاهی به نام کلزا گرفته میشه که دستکاری ژنتیکی شده. به این معنی که افرادی کلزا رو با هدف بهبودی اون دستکاری کردند و از این گیاه روغن کانولا رو ایجاد میکنند. به همین دلیل نگرانی وجود داره که این دستکاری موجب ایجاد سرطان و بیماری‌های جدید در انسان بشه. همینطور در کنار این موارد روغن پالم هم وجود داره که نقطه دود اون 235 درجه است که متاسفانه یک روغن سرطانزاست و مصرف خوراکی نداره. با این حال برخی اون رو با دیگر روغن‌ها ترکیب میکنن تا قیمت محصول خودشون رو کاهش بدن. این روغن برای انسان بسیار زیان بخشه. در میان روغن‌های گیاهی روغن زیتون هم وجود داره، گرچه روغن بسیار سالم و پرخاصیته اما نقطه دود آن 200 درجه است و برای سرخ کردن عمیق مناسب نیست و ممکنه در حرارت‌های بالا برای بدن مشکل ساز باشه. دوستان امیدواریم که این مطالب مورد استفاده شما قرار گرفته باشه و با انجام این موارد به سلامتی خودتون کمک بکنید. همینطور این ویدیو رو لایک کنید چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو تماشا بکنن و همینطور عضو کانال ما بشید و گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.